فایبرت است، تویوتا گره کرایی گرفتن. سلام. سلام. سلام دوستای عزیز و بیننده های گرامی آینه خال، بازم فیروز خاور هستم در ادامه سفر و برنامه سفرنما. در جرمنی هستیم فعلا و سفری داریم به طرف شهر فرایبورگ، دیدار دوستا و همچنان دیدار بعضی جاهای زیبایی که دوجه است. برای شما تصاویر آن را شریک خواهیم کرد. در این سفر مرا یک رفیق بسیار خوب که زیاد نزدیک بریم است مرا همراهی میکنه و همچنان رانندگی سفر به دوش گرفته، پهلوی من قرار داره، در حال رانندگی است. دیگه زیاد مزاحمش نمیشیم، فقط تصویرش برای شما شریک ساختیم و اگر کدام سلام و کلامی داره میتونه که برای شما شریک بسازه. سلام های خودم میرسونم برای همه دوستا و بیننده های کسایی که چینل شما را میبینن. امید که ما شما از سفر لذت ببریم، لذت ببریم، سفر خوش باشه دیگه. تا فعلا خوب جالب است، راضی هستیم. دست راست بس کنیم که هم جای بودم چیزی جالب هست و یک تاو بکنیم شکتن خوب گپ است دیگه. بیازم ما شما دیگه در سیر و سفر آمدیم. بله ها، اگر مناظر زیبایش هم میتونیم که ببینیم و با دوستان شریک بسازیم. بله انشاءالله از سفر خود راضی استی؟ والا ما تا فعلا راضی هستم که با شما هستیم دیگه. لذتش دوچند شدم دیگه. نه دفعه اول از اروپا آمدیم، گشتیم، دیدیم، خوردیم، اینجا فرانکفورت دیدیم دیگه. بخیر امید که باقی سفرم خوب و خوش بگذره و شما خسته نشین، همراه ما میگذره. کم گپ هستم اون سلامت دیگه. همین معرفی فکر میکنم باش همین تو لادر حکم پشت صحنه باشه دیگه. کسایی که میشناسن و میشناسه. بله کسایی که نمیشناسه فکر کنن حد بزنن که کی خواهد بود. اینجا هم دیگه توقف. چون که دست راست بریم دست چپ نفهمیدم. و یک دست راست رفته میبینیم بالا شد دست چپ میریم. 70 گفته بریم. خوب جایی بوده، فارم بوده، چی بوده، سرسبزی خواست اینا که هست. ما از تایاره هم که دیدم تو جمع جورج در یک جای نمیشتین، کم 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 در جای میشینن. شارکاش خود بوده و منطقه از کل زمینش میشتین دیگه. کلش هم یعنی تو چیز که دیگه سبز است. هم چیز میکارن دیگه، میکنن استفاده میکنن منطقه از زمین جدایشان بیکار نمیمونن. و دیگه هر چیز جا متوجه شدم، توربینای برقی که از طریق باد چیز میکنن، برق جور میکنن، بادی. بله یک دوست ما بودم از داشقروان به نام شفیع، در سر خانهش سولر بند کرده، برق میگه مصرف من ندارم، میگه هنوز برق من نظر دولت هم بفروشم دیگه راج استفاده میکنم. خب چارش میشدم منطقه من بطریم کم هسته، در یک شب تنها برق میرسه. منطقه بطری کلان داشته باشم خیلی وقت برق تولید کم میتونه سولر. در اروپا فیسبوک یک جای دیگر هم تو گفته بود که از انرژی های بادی استفاده میکنن. خیلی خوب است و آلودگی محیط و چیز هم کمک میکنه که محیط فضا آلوده نشود از مثلا از چیزایی که از مواد احتراقی انرژی برق به دست میارن. یعنی بادی خیلی یک چیز خوب هست.
همچنان سولار، سیستم سولار. انرژی چیز است، انرژی گفته مردم پاک است. انرژی پاک. دروغه من 5-6 سال است میبینم که از سر قزاقستان از چین توربینای برقی چیز میشه بادی. راستی ما حساب قزاقستان هم شنیدم گفتن که میخواه که چی کنه حساب باد کار بگیره دارم خب زیاد نیمون تا اینا خیلی زیاد داشت. نه اونجا برق اتمی جور که داشت. برق اتمی روسیه جور آمد که برق اتمی میخواه جور داره دیگه، دستگاه اتمی داره، انرژی داره. چه ضعف داره؟ نه اورانیوم ضعف داره قزاقستان. در جهان اول هستن. چیز هم ضعف داره. خب برای چی لازم نمیشه؟ لیتیوم هم منتها ضعف داره که بطری جور میکنن. نزدیکی کجا دور نیست. اون شاید تاکای انگور باشه. چقدر زیباست. لازم
پیدا کرد مستقیم پیدا کرد میشه داشته میگی یا میبره خدا بی همین خیزه دم همیاله نبور نویگیشن باید هم تو دقیق باشه دیگه برسانه اینجا هم رقم است پیش خانه میبره چی میگفتن ماشی بره؟ فرایبورگ نه منطقهش باست خانم سخت است این در لعبه که باشه دیگه اینه جای اطرافش هست که میوه تازه داره در چیزا فارماس میوه خودم آوردن اینجا این چیزاش بود اینجا زیتون داشتم اون طرف میوه بده اون طرف هست؟
ای گمش که ما شما خوردن چیزایی که اون نامش گفته است اون روش شونه تو زمینی Hello, how are you? های چی میگیرم پدر؟ هم که یک کریتش میگیرم آه صبر کنید که یک تست کن که چی هستی تست کردن بخرم دیگه ما مردم افغانستان هستیم بیادر پیسه خودم مفت نمیتیم ماده جالب داشتم تو خوبش همه یک تایشه بگی خلاص $10 است پیسه نمیشه چند است؟ کیلو 10 یورو میگم آره کیلویش خیلی 2 کیلو بگیری میشه دیگه ما یک کار میکنم ما یک کار میکنم دلم است که این قسم یک تا چیز بگیرم هر رقم میوه دارم جمع کنم توکری گرفته بودم چی گفتم؟ اما لیکات که میگیم هموستایی Спасибо большое. Ага. Гуляем, да, по Германии. Сейчас этот город, как называется? Фрайбург, по-моему, да. Фелькштайн. Фенштайн. Фелькштайн. Фелькштайн. Hier. Где-то Фелькштайн. У вас как? Да, не тут сейчас, нет. یعنی لیکات که میگن در افغانستان خورد بود مگم یک کلان خیلی مزدار کیلویش 10 یورو یک جای دوستان میرفتیم البته دیدیم که شفتالو و زردالو چیزاست که خود هر جای هست بعد از این بگیریم یک 5 کیلو چیز خوبش بوده یعنی موتر آیبرت است تویوتا گره کرایی گرفتن دیگه در 3 روز 1500 کیلومتر تقریبا باید بگردیم میتونیم 250 یورو خوب است مصرف هم چی نداره مصرف تیل هم تا فعلا نداریم بخاطر که چیز است از بیتریش کار میکنیم و بیتریش هم خودش چارج کرده میره ما سفر زیاد میداریم خیلی برای ما اقتصادی است تنگی تاشقان هم خود چیز بین سالنگ که هست خنجان و طرف یا جبل سراج چی داره پیچک زیاد داره نه جبل سراج تا جدی سرسبز
درس میخونه دیگه. خب سلام سلام